همینطور دوستان عزیز، مخلصان و هواداران گوشتین جودو، خاصتا نفرانی که پیوسته رقابت پهلوانان تاجیکستان را پیگیری میکنه. تیمور رحیموف با علیشیر یوسفوف از ازبکستان برای نشان طلای مسابقه گرند سلام نیروسنجی میکنند. تیمور رحیموف در رده‌بندی جهانی در جای اول است. علیشیر یوسفوف باشد در مقام 15 قرار میگیرند. یکی 25 سال دارد پهلوانی ما، پهلوانی کشور ازبکستان باشد 23 سال. این هم راهی تعیین نموده هر دو این پهلوانان بود که برای ما و شما نشان داده شد. ولادیمیر موتسیبودزه از کشور گرجستان رقابت را قضاوت میکند. این هم باشد پهلوان صاحب نام ما، پهلوان خیلی نماشنا و پهلوان باننگ و ناموس تاجیکستانی تیمور رحیموف با جداگی سفید و این هم پهلوان کشور ازبکستان علیشیر یوسفوف روی گلیم میآیند. این لحظه های تاریخی البته برای تمام مردم تاجیکستان یک لحظه خیلی فرح است. ما امید داریم که در عرفه روز سرقانون جمهوری تاجیکستان تیمور رحیموف بهترین تحفه را برای مردم تاجیک هدیه میکند. همینطور تیمور رحیموف با لباسهای سفید، علیشیر یوسفوف با جداگی کبوت دست به گریبان میشوند. این هم برای به دست آوردن نشان طلای مسابقات گرند سلام باکو 2022. اولین حرکت ها از جانب تیمور رحیموف، چون میبینیم حریف را تکان میدهد و این موقعیت را نباید تیمور به حریف گذارد. خیلی موقعیت خطرناک است برای تیمور رحیموف. هرچی زودتر از این حالت باید خود را رها کند، وگرنه علیشیر یوسفوف میتواند پرتاب کند. خوشبختانه برای تیمور رحیموف این حالت با آسانی به انجام رسید، وگرنه خیلی علیشیر یوسفوف موقع مستحکم را اشغال کرده است. علیشیر یوسفوف با تیمور رحیموف در گرند سلام انتالیا سال 2021 با هم واخورده بودند در مرحله تسلا بخش و تیمور رحیموف توانسته بود در ثانیه های آخر علیشیر یوسفوف را به حالت بوغی کردن تسلیم کند و همکنون این نوبت هم هر دو هم در فینال با هم روبرو می شوند و ما تنها توجه میکنیم که تیمور رحیموف با مثل سال گذشته میتواند که این حریف ازبکستانی اش را از صد روی خود بیرون کند. اما چون توجه کنیم به سال قبلی، امسال هنر و مهارت علیشیر یوسفوف خوبتر است. در قهرمانی جهان هم تا مرحله تسلا بخش رای خود را هموار کرده بود و اینجا داور رقابت را باز می‌دارد. کمفعالی با علیشیر یوسفوف و همزمان با تیمور رحیموف به خاطر کار نکردن گوشتین نگرفتن بود. در مرحله اول علیشیر یوسفوف آزاد بود. دور دوم را نماینده کشور هلند را شکست داد، پهلوان 24 ساله سیپ یلی را، و بعدا در مرحله چهار یک نهایی هموطن خود را مغلوب کرد. موقعیت خیلی مساعد برای تیمور رحیموف، اما اینجا داور چیزی را مشاهده کرد. انا این شکلی نادرست حرکت کردن برای علیشیر یوسفوف مجازات دوم را آورد. امیدوار میشیم دوستان عزیز که ما در مسابقات گرند سلام تاکنون نشان طلا نداریم، هرچند نعمتالله ارسلانقولوف به دست آورده بود. اون زمان نام این مسابقات دیگر بود، اگر اشتباه نکنم سوپر جام جهان شاید نامگذاری میشد. از همین خاطر اگر تیمور رحیموف نشان طلا را به دست بیارد، پس البته تاریخ سازی میکند. این پهلوانی خیلی با غیرت و صاحب نام تاجیکستانی. خب اینجا یک ببینیم حرکت ها. تیمور رحیم از گریبان می‌دارد، بار دیگر حریف را تکان می‌دهد و پیدا می‌کند حالت موافق را، اما این شکلی داشتن و حرکت نکردن آنقدر خوب هم نیست. پایزنی از جانب تیمور رحیموف، البته در این ثانیه ها فعال است. حرکت اینجا باید حلالت باد. همین لحظه های تاریخی دوستان عزیز برای تمام مردم شرفمند تاجیکستان
مبارک باشد و ما بالاخره توانستیم تاریخ سازی کنیم. آن تاریخ را همین جوان بانگ و ناموس تاجیکستانی تیمور رحیموف با حرفهای زرین در روز سرقانون جمهوری تاجیکستان نوشته کرد و این بهترین تحفه برای مردم سربلند تاجیکستان است. واقعا هم احسن و آفرینش بود همین پهلوان ناماشنای تاجیکستان را که سال 2021 در همین میدان توانسته بود نشان نقره را صاحب شود و همزمان همان نشان نقره امروز به نشان زرین به نشان طلا مبدل می‌گردد. مبارک باشد یک بار دیگر این جسارت و این پهلوانی، این نشان به نهایت در انتظار مردم سربلند تاجیکستان. بالاخره ما توانستیم یک قدم استوار گذاریم. من امیدوارم که همین راهگشایی که تیمور رحیموف امروز کرد برای پهلوانان ما همکنون از این بابت همان نتیجه های ارزنده به میان می آید. واقعا هم ما خیلی خرسند هستیم از این دستاوردی که این پهلوان خیلی نمایشنای تاجیک به دست آورد. مبارکش باشد. بار دوم توانست علیشیر یوسپوف را در همین میدان شکست بدهد. خیلی البته چالاکانه حرکت زیبا و همون روشی که پای را ببینید چگونه به پای حریف پیچاند و بعدا حرکت کرد که این هم برای تیمور رحیموف نتیجه ارزنده را به دست آورد. یادآور میشیم دوستان عزیز که تیمور رحیموف در کارنامه خود نشان نقره مسابقات گرند اسلم را داشت. 4 مرتبه نشان برنجی را به گردن آویخته بود، اما بار اول دوستان عزیز در کارنامه‌اش نشان طلای مسابقات گرند اسلم را صاحب می شود که این هم بهترین دستاورد در تاریخ جودوی میهن نوشته می گردد. اکنون این نوبت ما با سر بلند با یک احساسات خیلی والا و با حس ملی به فرودگاه می رویم تا این نوبت تیمور رحیموف را با همین گونه پرچمانی که در سالن برگزاری همین مسابقه پرافشان است استقبال بگیریم. مبارک باشد بار دیگر تحفه ارزنده و گمانم که تمام مردم تاجیک در نزد اکران‌های خود نشسته همین رقابت را تماشا می‌کردند و شاید سر یک دسترخوان ایدانه شاید همون شکوه و